سلام دوستان، توی این ویدیو همینجوری که روی تامنیلش هم دیدید دیگه خبری از اخبار حواشی ایردراپا نیست. توی این ویدیو خودمون میخوایم با این قولی که دارین روی صفحه میبینید یک دونه وب اپ بسازیم و روی تلگرام بیارینش بالا، کاری که خودم کردم. من اگه کاریو نکنم نمیام اول به شما بگم، اول خودم مطمئن میشم، مراحلش رو قدم به قدم میرم جلو، اگه تونستم بعد بقیه هم توصیهش میکنم. من خودم تونستم یک وب اپ روی تلگرام بیارم بالا، حالا یک سری چیزایی از قبل میدونستم و تونستم با هوش مصنوعی هم ازش کمک بگیرم و بتونم این وب اپلیکیشن روی تلگرام بیارم بالا. ولی من مراحلش رو بهتون میگم که باید چیکار کنید تا بتونید همچین کاری برای خودتون انجام بدید و میدونید که دیگه درآمد ایردراپا چی جوریه. اولین کار اینه که فقط وارد سایت چت جی پی تی بشین و فقط همین ازش استفاده کنید. اصلا لازم نیست برید نسخه پولیشو بگیرید، با نسخه رایگانش کامل میتونید همه کار بکنید و هر وقت که صفحتون لیمیت دار شد برین صفحه جدید رو باز کنید و اصلا مهم نیست و بعد دوباره وقتی که خواستین برگردین به صفحه قبلی اون لیمیتش رفته و میتونید ادامه چتتون رو باهاش بکنید. و از همین اصلا ما میخوایم یه جونه همچین بسازیم، تو میتونی اصلا کمک کنی یا نه؟ و نوشت بله میتونم به شما در ساخت یک وب بر بسته تلگرام کمک کنم. برای شروع باید مشخص کنیم که چه نوع اپی مورد نظرتون. خب من برش مینویسم. همینجوری که می‌بینید دوستان داره کل کدو می‌نویسه و اینجوری میگه باید ربات رو توی فایل پایتون ایجاد کنی و حالا مثلا ما میگم که اصلا نمیدونم CMD چیه. و هنوز داره مراحل رو قدم به قدم میره جلو و داره کامل به اون توضیح میده. خب حالا من اصلا بهش میگم CMD چی، دوباره میره از اونجا برمیگرده و کل مراحل رو بهتون میگه و قشنگ توضیح میده. ببین منوی استارت رو باز کنید، CMD رو تایپ کنید و واردش بشید. ببینید اگر تا حالا برنامه‌نویسی نکردید نگران نباشید، من میتونم دستورها و کدهای لازم رو به شما ارائه بدم و توضیح بدم که هر بخش از کد چه کاری انجام میده. فقط کافیه اونا رو به محیط مناسب اجرا کنید، یعنی فقط بهتون مثل توتی توضیح میده، فقط شما باید اجرایش کنید. فقط باید یه فایل بسازید و توش کدایی که میگه رو بذارید. حالا ما بریم یکم تخصصی تر میشیم و مثلا میگم که من رباتمو نصب کردم و مثلا الان میخوام برنامه‌نویسی رو شروع کنم، با چه زبانی با شروع کنم و همه این چیزا رو بهش میگه. چون ربات ساختن خیلی کار آسونه و اونجا هم هر چی ارور گیر کنید ارورش رو براش اینجا تایپ کنید کل جوابش رو میده و کل اون ارور رو براتون رفع میکنه. حالا ما میگیم مثلا این ربات ساختم، رابط کاربری شیک داشته باشه و شبیه به ربات‌های مثل همستر کمبت بشه، باید ترکیب از طراحی رابط کاربری جذاب و عملکرد کاربر داشته باشه. خب ببینید الان داره کامل بهتون میگه که اول انتخاب زبان برنامه‌نویسی، قدم به قدم میرید طراحی رابط کاربری که این کارا همه رو براتون خودش انجام میده، لازم نیست اصلا شما هیچ چیزی از اینا سر در بیارین، خودش کامل همه چی میگه و ببینید کدا رو به راحتی براتون هندل میکنه میفرسته و شما فقط باید اونا رو جایگذاری کنید و تمام. ببینید دقیقاً اینجا همون کاری که کل ایردراپ‌های تلگرامی میکنن، تلگرام وب گیمز و اضافه کردن بازونه.
ببینید داره URL هم بهتون میده و کافی فقط شما روشون کلیک کنین و وارد بشین و حتی آیکون های بازیتون از اونجا بگیرید. میتونید حتی با خود هوش مصنوعی هم اونا رو طراحی کنید ولی اصلا لازم نیست. ببینید اینجا گفته اگر نیاز به طراحی دکمه سفارشی دارید من میتونم براتون طراحی کنم، فقط با شکل دکمه رو بگید. اینجا توضیح دیگه دادم و گفتم یه دکمه طلایی برام درست کن و اینجا میره کامل براتون توضیح میده که باید چیکار کنید و کدش رو براتون می‌نویسه. روی دکمه کلیک کنید و اینجا متن براتون نوشت و یک دکمه براتون الان طراحی کرد که شما اینو کافیه فقط روی باتتون بذارید و باتتون اون دکمه رو میگیره. حالا اگه توی بازی بخواید شما اول باید قدم به قدم باهاش باتو برین جلو و باتو طراحی کنید، بعد از اون ازش بپرسین چه زبان برنامه‌نویسی خوبه، همون زبان برنامه‌نویسی به شما پیشنهاد میده، قدم به قدم میریم با هم دیگه جلو، بهتون نصبشو میگه و هر کاری که بخواین و کل ادراپ انجام دادن رو قدم به قدم بهتون میگه. هر جا هم توی اروری گیر کردیم و اصلا دیباگ میخواستیم بکنید دوباره کل اون ارور رو براش بفرستید، همش رو تحلیل میکنه و توی کسری از ثانیه جوابتو بهتون میگه. ببینید الان یک دونه دکمه طلایی و شما میتونید اینجا از دانلود فایل بزنید و فایل رو دانلود کنید. حتی ببینید الان فایل دکمه طلایی رو ما دانلود کردیم. اگه باز کنه ببینید کلیک الان یه چیز ساده ساخته. خب ولی شما میتونید اینو بهش بگین خیلی خیلی از این قشنگتر براتون انجام بده و بتونه خیلی حرفه‌ای تر انجام بده. من همین الان بهش میگم که این دکمه رو برام درست کن. صبر میکنیم تا برامون آنالیز کنه و دوباره یه دکمه دیگه اون بده و فایل شما بتونیم دانلود کنیم. بله میبینید که الان فعلا قادر نیست و این چون این طراحیه و این دانلود کردن فایل تازه اضافه شده نمیتونه برام انجام بده، ولی میتونه کدشو بدونه. یعنی مثلا توی محیط پایتون اینا من انجام دادم باش خب و کدشو کاملا میتونه بهتون بگه، ولی الان طراحی کنه و عکسشو بهتون بگه میبینید که الان یه باگی خورده بهش و نمیتونه عکس براتون بفرسته. ولی دقیقاً همین دکمه که من بهش گفتم با این مشخصاتو میتونه کدشو بهتون بده و از کدش استفاده کنه. همونجوری که این بالا میبینید کدشو کامل بهمون داده و ازش میتونیم استفاده کنیم و اگه تو فایلمون بذاریم خیلی خیلی خوشگل‌تر میشه. ولی اینجا فایل عکسیشو داره و میتونید این عکس رو حتی فکر کنم با فرمت PNG بود و حتی دورش هم هیچ گونه مثلا بک‌گراند نبود که شما اذیت شین و فقط لازم این عکس رو بدین به اون قسمتی که میخوایم بازم دوباره با هوش مصنوعی براتون انجام بده. ولی فعلا ببینید نمیتونه انجام بده و اینجا جوری که نوشته گفته اینجا لیمیت دیتا داره. اینجا فکر کنم هر روز میتونه یک تعداد محدودی براتون انجام بده و براتون فایل و عکس درست کنه که اینو اگه بخواید نسخه پروشو بگیرین این محدودیت رفع میشه. ولی فعلا ما چون میخوایم با نسخه رایگان کار کنیم این کار نمیتونه انجام بدیم، ولی با کد کامل میگم از این بهتره براتون میزنه که من نمونهش هم دارم و الان ربات تلگرامی آوردم بالا و دقیقاً مثل وب‌های تلگرامی دارم ازش استفاده میکنم و راحت تونستم با هوش مصنوعی بزنم. هر سوال دیگه داشتین حتما زیر این ویدیو ازم بپرسید، یا حتی اگه دوست دارین کامل بدونید چه خبره یا اصلا دوست دارین خودم براتون همه کاراشو انجام بدم، فقط کافیه بهم توی تلگرام پیام بدید تا اونجا کامل با وایس، عکس یا ویدیو و همه چی راهنماییتون کنم که باید چیکار کنید و اگرم دوست داشتید میتونید پروژه‌تون رو به من بسپارید و براتون انجامش بدم.
امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. این هوش مصنوعی که من دارم میبینم تا 2 سال آینده کل دنیا رو فتح خواهد کرد و از نظر من هوش مصنوعی که داره گسترش پیدا میکنه حتی از بمب اتم خطرناکتره و امیدوارم هستم که از هوش مصنوعی همیشه توی چیزای خوب و ازش توی اهداف بد استفاده نکنن مردم و بتونن همینجوری که هست کنترلش کنن، چون از دست اگه در بره این هوش مصنوعی خیلی خیلی خطرناکتر از بمب اتم میشه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما نظرتون رو زیر ویدیو بنویسید و برام کامنت کنین. همه کامنت ها رو میخونم و به تک تک کامنت ها جواب میدم. علی سکیورم و خدا نگهدار.